خب دوستان عزیز سلام عرض شد خدمت همگی. امیدوارم که حال همگی خوب باشه، شاد باشید، سلامت باشید. در خدمتتون هستیم با ترجمه و ترین ویدیوی مربوط به Execonnect آقای اسکات لوئیس، چیف ویژنری آفیسر شرکت جنس که 19 مارچ در واقع این برنامه رو اجرا کردن و این برنامه ماهانه هست. هر ماه آقای اسکات لوئیس یک برنامه وبینار آنلاین داشتن تا الان که تو اون وبینار در واقع اخبار جنس رو اعلام می‌کردن، خبرهای تازه رو میدادن، یا اگه کسی رنگ جدیدی داشت یا برنامه اگه بود همه رو اعلام می‌کردن که خب ما از این به بعد در نظر داریم که حتما این برنامه رو برای بچه‌های تیمم اجرا بکنیم، ترجمه بکنیم. حدود 40 دقیقه هست. من سریع رد خواهم شد و مطالب رو هم عمده مطالب رو خواهم گفت، یعنی مطالب مهم رو خواهم گفت. بنابراین خیلی جا شاید در واقع وای نستیم و من ترجمه نکنم، صرفا به خاطر اینکه لب مطلب رو میخوام انتقال بدم. یک ویدیو بسیار بسیار عالی هست، یک ترین بسیار عالی هست و واقعا دعوتتون میکنم که همین برنامه رو هم برنامه دیگر رو حتما شرکت کنید. All right, we are live. Good evening, good morning to my entire Jeunesse family all around the world. صبح بخیر و عصر بخیر برای تمام بچه‌های خانواده من، اعضای خانواده من توی جنس در کل دنیا. اسکات لوئیس صحبت میکنه لایو با شما از اورلندو فلوریدا. March edition of Execonnect. Today is Thursday, March 19th. امروز پنجشنبه 19 مارچ. Still sounds crazy. برنامه Execonnect رو داریم. But I want to thank all of you for jumping on live. از همه اونایی که تو این برنامه شرکت کردن میخوام تشکر بکنم. Honor to welcome all of you from around the world. I would encourage all of you to drop a comment below. Let us know. از همتون میخوام که کامنت بذارید تو این ویدیو. این ویدیو توی فیسبوک به شکل لایو اجرا شد. اعتقاد دارم به انرژی همه. زمانی که میاد و پیام میذارید، کامنت میذارید. Pretty amazing to see everybody really stepping up and rising to the خیلی جالبه وقتی همه افراد از همه جای دنیا میان و میبینیمشون. You know, let me start off by saying, you know, it's a very sensitive time in the world, and زمان حساسیه توی دنیا. all of you jumping on live and taking time out of your day. همین که زمان میذارید و تو این برنامه شرکت میکنید. برای جنستون، برای تیمتون وقت میذارید. خیلی مهمه این. دعای ما و قلب ما با تک تک شماست. با توجه به موقعیتی که الان توی دنیا با توجه به کرونا ویروس داریم، چیزی که منم تو زندگی خودم هیچ وقت ندیدم تا امروز. To witness what's happening around the world with this pandemic and how it's affecting people's lives on a global scale. And definitely want to make sure I show gratitude to everyone who's dealing with با توجه به اتفاقی که داره واسه هر کسی توی دنیا میفته، میخوام که مراتب تشکر و قدردانی خودم نسبت به همه افراد، همچنین افرادی که توی کادر درمانی هستن تو کشورهای مختلف who are dealing with this virus, this sickness, and hospitals under care of medical professionals. To all the nurses and physicians on the front line, putting their own health in jeopardy to take care of people. پرستارها، پزشکان که توی خط مقدم هستن، زندگی خودش رو دارن فدا میکنن، در معرض خطر قرار میدن به خاطر اینکه به ما کمک کنن. For gas stations, for you know every اقشار مختلف جامعه و کسب و کارها رو داره میگه. I'm so grateful that everybody's که دارن کمک میکنن تو این شرایط. It's so important, you know. I'm kind of, you know, we're here in Florida and we have a lot of storms here and hurricanes. ما توی فلوریدا اتفاقات زیادی رو دیدیم، مثل طوفان، مثل سیل. I tell you firsthand, we are dealing and treating this pandemic, this global outbreak, very seriously. In fact, I feel it's our duty as humans to contain the spreading of this virus. این وظیفه انسانی ماست که همه کمک بکنیم جلوی انتشار این ویروس رو بگیریم.
and certainly people within the Jeunesse family as well. But I feel it's our duty, it's our responsibility to follow what our governments, what the health وظیفه ماست organizations are که telling us, سازمان جهانی to بهداشت make هرچی sure that گفته we're دنبال sanitizing بکنیم، ourselves and خودمون رو limiting قرنطینه our بکنیم، social interaction as far as the روابط quarantine اجتماعیمون رو restrictions we have here محدود in the United کنیم. States. You know, yeah, it's very different being in the home all the time, but you know, the good thing is that's the power of online business. این عجیبه که آدم همش تو خونه خودش رو محدود کنه، ولی قدرت بیزنس خانگی و آنلاین داره نشون داده میشه. As far as all of the Jeunesse corporate family at Jeunesse HQ here in Orlando, as well as Jeunesse West in Utah, have ما هم تمام مراکز رو هم توی جنس اورلندو و یوتا به خونه فرستادیم. قرار شده همه به شکل ریموت و آنلاین کار بکنیم. In the last week, the coronavirus, COVID-19, has been declared a global pandemic. We're a global company, a global family. This outbreak affects us all, and I urge everyone to remain calm and follow the recommendations of هفته leading پیش health این قضیه تو جهان اعلام شد که پاندمی هست و همه‌گیر هست. ما هم خانواده‌مون یه خانواده جهانی هست و همه ما باید مراقب باشیم، به وظایفمون عمل کنیم، کاری که باید بکنیم با توجه به سفارشات ارگان‌های بهداشتی. And that includes all of you. Unfortunately, we've had to make the decision to postpone some live events. مجبور شدیم یه سری برنامه‌های لید و اینجور برنامه‌ها رو عقب بندازیم، ولی به شکل لایو همه چیز رو ادامه خواهیم داد. برای جنس سلامتی شما اول از هر چیزی قرار داره. ما هم خیلی از کارها رو داریم انجام میدیم در این راستا. Many of the offices around the Jeunesse world, based on local advisements, are working from home, but that's the beauty, that's the power. خیلی از آفیس‌های ما دارن از داخل خونه کار میکنن و این قشنگی کار ما هست. ما هم اینجا همه تلاشمون رو میکنیم که تمام کارهای جنس خوب انجام بشه. ازتون خواهش میکنم که محصولات رو توی فضای درمان نشون ندید، مثل همیشه که ازتون خواستم. چیزی که در مورد جنس میتونم بگم، ما قوی هستیم. To working from home. In fact, I'm so proud of all of you, you know, to see the activity online on Facebook. من افتخار میکنم با توجه به فعالیتی که از تیم دارم میبینم آنلاین. You know, every kind of platform there is through mobile technology and virtual technology, digital media today. That's the power of this network marketing industry. That's the power of the platform we have. قدرت پلتفرم و زیرساختی که ما داریم اینجا خودش رو نشون میده. But I can tell you that we haven't missed a beat. Everyone has risen to the occasion. We're resilient. We're working so well as a team. You know, sometimes you have to pivot. Sometimes you have to. ما به عنوان یک تیم خیلی قوی کار میکنیم. بعضی وقتا تو مسیر لازم میشه که به عنوان یک تیم یه تغییر استراتژی داشته باشیم. ولی بهتون قول میدم که ژنس ثابت کرده و میکنه که قوی تر از همیشه است. خیلی از افراد توی دنیا تو بیزنس‌های کوچیک دچار چالش شدن، باید کرایه بدن، اجاره بدن و من ناراحتم براشون قلباً. وقتی که میشنوم افراد چالش دارن و دنبال یک پلن دیگه میگردن، دنبال یک راه دیگه میگردن برای اینکه بتونن از عهده هزینه‌هاشون بر بیان. این لحظه‌ای که ما باید وظیفه خودمون رو اجرا کنیم. چیزی که تو 10 سال گذشته خلقش کردیم و با بقیه در میون بذاریم. قدرت نتورک مارکتینگ و بیزنس آنلاین رو به اونها نشون بدیم. I can tell you again, Jeunesse, we're stronger than ever. میتونم بهتون بگم که جنس خیلی قوی‌تر از قبله. You know, here global headquarters in Orlando, we own our building. ما توی اورلندو مکانمون رو و ساختمون اورلندو رو نقدی خریدیم، همه چیز مال خودمونه، هیچ اجاره نمیدیم، هیچ گونه بدهی نداره این شرکت از لحاظ مالی. و ما این 3 ماه ابتدای سال 2020 حتی نسبت به 3 ماه ابتدای 2019 حتی فروشمون بیشتر شده. This year heading into closing out Q1 in 2020
And that's because of all of you. It's because و of این به all of you خاطر تک leveraging تک the شماست. power of this seamless global platform. به خاطر این پلتفرم جهانی که ما ایجاد کردیم. به خاطر تکنولوژی که داریم استفاده می‌کنیم. تشویقتون می‌کنم که این مسیر ادامه بدید. که از راه دور کار بکنید. میتونید از زوم، اسکایپ یا حتی فیسبوک واچ پارتیز استفاده بکنید. هر پلتفرمی که آنلاین هست میتونید استفاده بکنید. Sources or resources to create exposure because this is our time, you know. There's از همین امکان استفاده بکنید برای اینکه بتونید بیشتر پرزنت بکنید، بیشتر با افراد بیشتری صحبت بکنید. الان وقتشه. You know, people are struggling right now, whether it's their health or their financial status. چالش دارن چه برای سلامتیشون چه برای درآمدشون. And it's our و این وظیفه responsibility ماست که to reach out to people with care, بهشون دسترسی پیدا بکنیم با عشق، با محبت، با توجه که این موقعیت رو بهشون نشون بدیم. میتونن پارت تایم یا فول تایم انجام بدن. دیگه از این زمان بهتری تا حالا نبوده که بتونیم قدرت جنس رو واقعا نشون بدیم یا قدرت نوع مارکتینگمون رو. هیجان انگیز بوده کاری که کردیم برای اینکه خودمون رو منطبق کنیم با شرایط جدید. فقط میخوام بهتون بگم که بدونید که قلبم با شماست. ما هم سهم خودمون داریم انجام میدیم که خودمون رو قرنطینه کنیم، بیشتر از 10 نفر جمع نشیم، دستمون رو میشوریم، همون کاری که باید انجام بدیم برای اینکه این وظیفه ماست که حمایت بکنیم، کمک کنیم از خودمون و نسل بعد از خودمون. این تعهد ماست به همه دنیا، به انسانیت. و ما می‌خواستیم که از صمیم قلب این خانواده کمک میکنه. Winston Churchill, he says, we make a living by what we get, we make a life by what we give to others. And I feel like آقای چرچیل میگه که ما زندگی میکنیم با چیزایی که به دست میاریم، ولی ما زندگی خلق میکنیم با این جمله خیلی قشنگه. حالا یک بار دیگه بشنویم. A life by what we give to. So he says we make a living by what we get, we make a. ما زندگی میکنیم make a living یعنی بخور و نمیر، یه چیزی که پیدا بکنیم بخوریم که بتونیم زندگی بکنیم. We make a living by what we get. به واسطه چیزی که به دست میاریم یا پولی که میگیریم زندگیمون رو میبریم جلو. We make a living by what we get, we make a life by what we give to. ولی وقتی که به بقیه میبخشیم زندگی خلق میکنیم. این جمله از آقای چرچیل که آقای اسکات میگن و اینجا میخوام بگن که نقش ژنس تو این جریانی که تو دنیا پیش اومده و به عنوان وظیفه‌ای که ژنس داره تا کمک بکنه به جامعه جهانی ما چیکار می‌کنیم. فکر کردم که این لحظه ماست. افتخار منه که بگم ما هم یک از طرف کل خانواده ژنس که شما هم هستید بخشی از اون. And tonight we're announcing that we will be donating $500,000 $500,000 ما به WHO به خاطر کرونا به سازمان بهداشت جهانی هدیه کردیم که کمک کنن به افرادی که توی این مسیر تو بخش درمانی، تو بخش تحقیقی. این از سمت همه شما و جنس هست و تک تک شما تو این قضیه سهیمید. It goes to the people firsthand that are dealing with this virus. به افرادی میرسه که مستقیم دارن کار انجام میدن. تحقیق میکنن، درمان میکنن. To medical supplies for those patients, for those medical care teams, to تیم درمانی. researching a way through science to come up with a vaccine for this virus to protect the future generations. And I'm very proud to partner with the World Health Organization to contribute $500,000, and I hope all of that makes all of you proud as well. I'm proud to be a part of it. تا هدیه دادیم به سازمان جهانی و امیدوارم که این باعث افتخار شما هم باشه. به خاطر اینکه one heart, one hope, one mission. یک قلب، یک امید و یک مأموریت. این شعار جنسکیتس هست و در واقع آقای اسکات لوئیس برای من شخصا وقتی که این رو شنیدم
یه جوری حس کردم که انگار من خودم این پول رو دادم، چون که به هر حال بخش از جنس هستیم و خانواده ما جنس داره این کارو میکنه و این به عنوان از یه دید دیگه میشه نگاه کرد به این که تو این شرایط که خیلی از بیزینس ها از عهده دخل و خرجشون بر نمیان، خیلی از بیزینس ها کلا ورشکست شدن، خیلی از شرکت ها کلا نابود شدن به خاطر شرایطی که الان پیش اومده، یه شرکتی مثل جنس تازه میتونه کمکم بکنه و این بهتر از این دیگه نشونه وجود نداره که بدونیم توی چه صنعت قدرتمندی که حرف برای گفتن داره جایی که کسی حرف برای گفتن نداره داریم فعالیت میکنیم و این فوق العاده مهم هست. Adapting to, current situations, to this pandemic around the world, we want to make sure we're leveraging technology. And for those of you who know our founders, who know our background is technology. برای اونهایی که نمیدونن یا حالا بعضا میدونن، تمام گذشته ما و تخصص تیم جنس، منظورشون بنیانگذاران جنس هست، تکنولوژی هست، آیتی هست، تخصص ما اینه. This is what we do well at Jeunesse. این چیزی که ما خیلی خوب توش از آتش برمی‌آییم. ما میتونیم از دنیای تکنولوژی و دیجیتال خیلی خوب استفاده کنیم. زیرساخت ما اینه. این نقطه قدرت ماست. Have the platform to allow you to get out there, create more exposure. This is the time to be excited about network marketing. If we're working from home, if we're here with our families, let's expose the power of our products, of our opportunity. و الان میتونیم با استفاده از نقطه قوتی که توی بحث تکنولوژی و آیتی داریم، نقطه قوت خودمون رو نشون بدیم و خودمون رو صحبتامون رو به همه دنیا برسونیم. The entire team here on how we can leverage technology. Obviously, و می‌خوایم که به همه بگیم چجوری میتونیم از تکنولوژی به عنوان اهرم استفاده بکنیم. But we want to make sure that we're providing you a platform that you can still tap into live training, live education, live motivation, inspiration, product launches, and Jeunesse. و برنامه‌ای که خواهیم داشت اینه که همه چیزو به شکل لایو ادامه بدیم. جنس لایو، تکنولوژی جدید جنس هست، خدمات جدید جنس هست که از این استفاده خواهیم کرد. Live or Hangouts or Zoom, we are streaming to you in English, of course. امشب ما داریم به زبان انگلیسی با شما صحبت می‌کنیم. Will be shown next week. هفته دیگه همین برنامه از روی پلتفرم جنس لایو با زبان‌های مختلف همزمان اجرا خواهد شد. چینی باشه، پرتغالی باشه، فرانسوی باشه. برای هر زبانی یک لینک وجود خواهد داشت. همزمان ترجمه خواهد شد و زیرنویس نه، همزمان صحبت خواهد بود. ترجمه همزمان. از جنس لایو بیشتر براتون خواهیم گفت. دیسکاور جنس رو به شکل زنده، یونیورسیتی رو به شکل زنده، همه جور برنامه و محتوای قدرتمندی رو به شکل آنلاین تو جنس لایو نشون خواهیم داد. صحبت با بورد علمی شرکت، با دایموندا و دابل دایموندا. To allow all of you to continue to tap into the power of Jeunesse. Some fun pictures here from World HQ with our CMO, Mark Patterson there. We've actually begun the process of setting up a full-scale set at Jeunesse World HQ to do a very professional live streaming event when hopefully we داریم اونجا رو آماده می‌کنیم برای اینکه برنامه زنده رو از اونجا اجرا کنیم. We're going to be from home. We're going to be from mobile devices. And we're going to be staying in touch with all of you. ولی با همه در تماس خواهیم بود. To get more high touch, to communicate even more. ولی بهتون قول میدم که حتی بیشتر از قبل با هم در تماس خواهیم بود. And tonight I definitely want to make sure that I make myself available as well. من خودم رو بیشتر از قبل موجود می‌کنم. This is our moment. I talk about our duty, our responsibility. So I'm calling all diamonds. راجع به مسئولیتامون صحبت می‌کنم، راجع به وظیفه‌هامون. من خودم شخصاً با همه دایموندا به شکل مستقیم در تماس خواهم بود. Success stories in their organization and exposing new prospective customers and distributors to our product, to our opportunity, to our business. So I'm calling all diamonds right now to reach out to me. همه دایموندا رو ازشون می‌خوام که با من مستقیم تماس بگیرن. از طریق
کاستومر سرویس VIP یا من هر برنامه‌ای داشته باشن میتونن با من تماس بگیرن. خوشحال میشم که بتونم باشون مستقیم صحبت بکنم و کمکشون کنم. Talking to new prospective distributors, to sapphires in your business, to leaders in your business, to future diamonds in your business. So make sure to reach out to me personally. هر برنامه‌ای که باشه در شرکت خواهم کرد، صحبت با سفایراتون باشه، صحبت با نسل دایموند بعدتون باشه. من هستم که کمکتون کنم. خوشحالم که بتونم حمایتتون کنم. میخوام اونجا باشم که دست تو دست باهاتون باشم همه جای دنیا. How many times do you hear about people now looking for a plan B? People have to find options. They have to find زیاد میشنوید که آدما دنبال پلن بعدی باشن، پلن بی باشن. Get started in network marketing. There's so many people around the world that don't even know what network marketing is. آدمای زیادی توی دنیا هستن که حتی هنوز نمیدونن نتورک مارکتینگ چی هست. بنابراین فرصتیه برای شما که بتونید با همه اونا صحبت بکنید. 146 کشور دنیا برنامه داریم. 47 تا آفیس داریم توی دنیا. ما میتونیم این کار رو همه جوره انجام بدیم، حتی توی پرواز با موبایلمون، و این قدرت ماست. راجع به شروع بیزینس یک اپلیکیشن هست که میتونید استفاده بکنید، به زبان‌های مختلف خواهد بود، به 30 زبان مختلف. چه شرکتی توی دنیا سراغ دارید که خدمات و ابزارات رو به 30 زبان مختلف ارائه بده؟ که تو چند هفته این کارو بکنید. با ما در تماس بمونید. تو فیسبوک، اینستاگرام، توییتر، یوتیوب، اینا آدرس ها هست. پروموشن های زیادی داریم که بخوایم بهتون بگیم، اطلاعات زیادی رو بهتون خواهیم گفت. در جریان باشید، در جریان قرار بگیرید. به خاطر زیرساختایی که داریم انگار نه انگار که چه اتفاقی افتاده و ما میتونیم حتی قوی‌تر از قبل، سریعتر از قبل، بدون که هیچ چیزی از قلم بندازیم حرکت بکنیم. دایموندهای جدیدی داریم حتی توی شرایط. تو همین ماهی که گذشته زمان ماست که تفاوت ایجاد کنیم تو زندگی آدم‌ها. چت ژنس از 9 صبح تا 8 شب خواهد بود. روزانه هزاران چت داریم ما با افراد که کمکشون کنیم. از این استفاده کنید، از این خدمات به عنوان اهرم استفاده کنید. وبینارهای مومنتوم ماهیانه رو داریم که دست آقای دنیس وینسور و لوسی وست برگزار میشه. این برنامه‌ها رو حتما ببینید، استفاده کنید. اطلاعات زیادی رو اونجا ارائه میدیم. ما خیلی چیزا داریم که میتونیم اهرمش کنیم برای رشد. That we've built. There's one thing people are looking for today in today's economy, in today's world of business, and it's stability. چیزی که امروز تو دنیا مردم دنبالش میگردن توی اقتصاد امروز دنیا موندگاری و پایداری هست. و ژنس 5 ساله که یک شرکت میلیارد دلاریه و این تنها چیزیه که میتونن روش حساب بکنن. ماندگاری و پایداری. از اینکه یک بیزنس جهانی داریم اینو اهرمش کنید. از اینکه استابیلیتی و استقامت و پایداری و ماندگاری داریم استفاده بکنید. ما هم داریم محصولات جدید ارائه میدیم. پروموشن های براتون داریم که میتونید ازش استفاده بکنید. یه سری پروموشن های خیلی هیجان انگیز دارم براتون. زمان هیجان انگیزیه امروز برای من. بیشتر از 635 جایزه بین‌المللی تا امروز داشتیم که هنوزم ادامه داره. 5 تاش از DSA هست که رسما مسئول شرکت الکترونیکی تو دنیا هست. یک برند بیلیون دلاری خلق کردیم.
DSA به عنوان چهارمین سال جنس رو به عنوان یکی از بهترین جاها برای نتورک مارکتینگ انجام دادن معرفی کرده. چهارمین سال پیاپی که جنس توسط خود دایرکت سلینگ اسوسییشن یا DSA به عنوان یکی از بهترین جاها برای تجارت انتخاب شده. Filters to the entire Jeunesse family. We're here to serve you. We want to help you guys be successful. We want to help you guys win. We want to help you. ما می‌خوایم کمکتون کنیم که موفق بشید. Promotions. We want to help you. اهدافتون برسید. پروموشن ها رو برنده بشید. Amazing lifestyle experiences. به این لایف استایلی که جنس داره برسید. فقط پارسال 19795 نفر از مسافرت‌ها و جوایز مسافرتی جنس استفاده کردند. چه آتن، چه سوئیس، روم. چه شرکتی رو سراغ دارید که تو این صنعت یا اینکه اصلا تو هر صنعت دیگه توی تاریخ تونسته باشه تو یک سال 20,000 نفر فقط به مسافرت فرستاده باشه. دوستان این نکته خیلی مهمه اگه بهش فکر بکنیم که حدود 20,000 نفر این شرکت فقط به سفر بفرسته، یعنی برای 20,000 نفر تور اجرا بکنه و براشون برنامه‌ریزی بکنه. شاید خیلی از شرکت‌های دیگه‌ای که ما میشناسیم فکر می‌کنم کل اون شرکت رو باید هزینه بکنن تا حتی همین کارو بخواد بکنه. بنابراین قدرت جنس واقعا تو جاهای مختلف به شکل غیر قابل، یعنی کسی نمیتونه به هیچ وجه رد بکنه و انقدر اون قوی هست که واقعا آدم ارزشو داره که یک زندگی رو روش بسازه. اینکه 20,000 نفر فقط توی یک سال در نتیجه وجود این شرکت بتونن مسافرت‌هایی در کل جهان رو با چه کیفیتی، با کیفیتایی که خودتون میدونید زمانی که جنس هتل فور سیزن رو بوک میکنه هنوز تو تاریخی شرکت این کارو نکرده، کلشو بای اوت بکنه، یعنی کلشو در بس اجاره بکنه و به هیچ کی دیگه نیاد یه جزیره رو بگیره. این نشون دهنده قدرت جنس است و اینکه اومده که این لایف استایل رو بین همه پخش بکنه. از این پروموشن ها و از این شرایط استفاده کنید در جهت رشد، اهرامش کنید. توی ترکیه یک محصول جدید، یک خمیر دندون جدید ارائه دادیم. Toothpaste and really excited about this whitening toothpaste that we have in Turkey. It's backed by a very credible physician or dentist rather in the Turkish market. We just launched it last weekend. Very excited about that product for Turkey. Vita Blue coming very soon. لانچش کردیم ویتا بلو توی فیلیپین ارائه شده. This botanical beverage, this is something I consume every day with sea buckthorn, coconut, blue-green algae. Incredible product that really optimizes the entire youth enhancement system. I don't know if I'm supposed to show this slide to anyways. و جور سنجد دریایی هست. این محصول جدید رو توی هند به عنوان محصول محلی ارائه دادیم برای اینکه بازار هند رو می‌خوایم بگیریم، رقابت بکنیم از لحاظ قیمتی. The India market that I believe has so much upside potential for Jeunesse here in 2020. Our Restore toothpaste, 5 benefits in this toothpaste. We launched it. این هم یک خمیر دندون دیگه هست که توی آمریکای جنوبی می‌خوایم برگزار کنیم. تو چند وقتی که اینو اجرا کرده بودیم، لانچش کرده بودیم، همه رو خریدن. یک محصول نانو هست که توی کل آمریکای لاتین می‌خوان ارائه بدن. محصولات دیگه هم تو برزیل داریم تولید می‌کنیم. In the registration process, whether it's Nara Dulce de Leche, the chocolate formula, the capsules, our skin botanicals, skincare line, or spa botanicals. محصولات مختلف رو داره نام میبره که توی برزیل محصول زیادی رو جدیداً تولید کردن. محصول جدید که دارن ارائه میکنن به منوی محصولی که در کل امریکای جنوبی میخوان لانچ بشه. رازهای سلامتی آلوورا رو ما کشف کردیم یا یه جورایی پیداش کردیم یا میخوام نشون بدیم. توی اپریل خالصترین محصولی که از آلوورا تا حالا وجود داشته توی مارکت رو ما ارائه خواهیم کرد. توی اپریل دارن لانچ میکنن. ما داریم این محصول در کل دنیا رجیستر میکنیم. یک محصول فوق العاده با کیفیت. قدرت آلوورا رو نشون خواهیم داد. توی 2020 خفن‌ترین محصول فکر می‌کنید چی خواهد بود؟
really the hottest محصولی product که of بتونه 2020. فوق‌العاده تقاضا داشته Is باشه. it toilet paper right now? Is it bottled water دستمال right دستشویی به now? نظرتون یا What could شیشه it آب؟ be that فکر می‌کنید Jeunesse would چیه؟ launch in و ژنس میخواد 2020 یک to محصول این adapt to چنینی the لانچ time, بکنه to که make sure that we متناسب show با our زمانی که توش support, هستیم our فوق‌العاده love, تقاضا داره helping everybody dealing with this که pandemic بتونیم around the کمک world. کنیم به But افراد get با توجه به ready, شرایطی که پیش اومده. launching very soon in a matter of weeks, ما توی چند هفته Aloe Cleanse محصولی رو می‌خوایم لانچ Advanced بکنیم به Hand نام الو Sanitizer. کلنز. Already moving into production. All داره the تولید artwork's in میشه. place. We'll be launching this product ما in a اینو لانچ matter خواهیم of کرد. a few weeks and تو taking چند هفته آینده pre-orders on the product. It پیش will be اوردر خواهیم manufactured گرفت. in North America. It will be available in North America. توی امریکای شمالی اویلیبل خواهد بود. اندازه ها رو میتونید ببینید، حدود 2.5 اینچ هست یا 5-6 سانت باشه و اینو تو چند هفته آینده الان توی تولید هست. لانچ خواهند کرد توی کل دنیا و ویژگی که محصول داره که حالا طبق گفته خودشون این محصول نمونه نداره، چون هم خاصیت پاک کنندگی خواهد داشت، هم خاصیت مرطوب کنندگی که اون حالا زیاد شستن دست همزمان باهاش اتفاقاتی که نیاز هست حالا پوست دست از بین نره، یه حالتی از موئسچرایزینگ هم روش خواهد بود که در واقع این محصول هم با استفاده از آلووراست. But it will also be in your import cart. Everyone around the world will be able to. کل جهان قادر خواهند بود همزمان اون رو خرید بکنن چون توی ایمپورت کارت خواهد بود. ایمپورت کارت بخشی از اکانت هست توی شاپ، حالا توی شاپ‌های ترکیه و دبی وجود نداشته، برای همین اکثر دوستان نمیدونن. مثلا اونایی که کانادا خرید زدن توی تیم میدونن اونجا یک ایمپورت، قسمت ایمپورت بالای شاپ هست که در واقع محصولاتی که تو خود کانادا موجود نیست ولی جای دیگه دنیا موجوده میتونن اونا رو بخرن، در واقع ژنس براشون ارسال بین‌المللی میکنه. Import this product. You can't even find hand sanitizer anymore in the grocery stores here. باشه که الان حتی دیگه نمیتونید سانیتایزر پیدا بکنید توی مغازه. Hundreds of times a day. ما روزی 100 بار دستمون شاید داریم میشوریم و الکل بیسد هستن اینها، توش مرطوب کننده نیست و ما این رو ارائه میدیم. پیگیر این قضیه باشید برای این محصول فوق‌العاده. پیش فروش خواهد داشت. ما میخوایم بهتون نشون بدیم که داریم به شما گوش میدیم. میخوایم که نشون بدیم که ما میتونیم تو این صنعت یک تفاوت ایجاد بکنیم. میتونید با آدمایی که دنبال پلن 2 میگردن الان تو این شرایط شما میتونید با اون صحبت بکنید. کل جهان از استارتر کیت $1 رو تو کل جهان لانچ میکنیم از دوشنبه. از کشورهایی که الان فعلا دارن که دارن و تا آخر مارس و تا آخر اپریل هم ادامه خواهد داشت. تمام کسانی که با امباسادور وارد بشن و یا کسانی که پکیج آپگرید رو بگیرن همونجا استاتوس فاوندر بهشون میدیم. We want to get new people involved with Jeunesse. It's your opportunity to go out there and get new people involved with the $1 starter kit. You know, این موقعیت رو ایجاد کردیم که بتونید برای اون همه فردی که شاید دنبال پلن بی میگرده بتونید یک پلن خوب داشته باشید. بنابراین این پروموشنی که الان وجود داره خیلی ساده این هست که شما تا آخر ماه اپریل میتونید $1 رو خواهیم داشت در کل جهان. بنابراین هر جای دنیا ورودی بگیرید میتونید با $1 اون وارد بشه. به اضافه اینکه اگه اون فرد همزمانی که داره وارد میشه یک پکیج امباسادور بگیره همونجا استاتوس فاوندر هم داره. حالا راجع به فاوندر دوستان میتونن از ویدیوهای قبلی استفاده بکنن یا با دوستانی که دوستان بالا سرشون صحبت بکنن اطلاعاتو بگیرن و همچنین کسانی که الان وارد شدن میخوان فاوندر بشن کافیه پک آپگرید رو از دوشنبه به بعد دوستان حتما از دوشنبه به بعد این اتفاق میفته. از دوشنبه به بعد میتونن اونایی که حتی الان وارد شدن میتونن برن پکیج آپگرید رو بگیرن. پکیج آپگریدی که توی وبسایت هست، پکیج آپگرید رو که بخرن اتوماتیک میشن فاوندر. What other industry can you start your own business for $1? تو چه صنعتی میتونید با $1 یک بیزنس آغاز بکنید؟ و تازه وارد گلوبال فاوندر پول هم بشید، استخر فاوندر هم بشید. This is the time. Not just new people. What about the people that joined a few years ago? حتی افرادی که توی سیستم الان هستن، نه فقط افراد جدید، اونها هم میتونن از این موقعیت استفاده بکنن.
tuned 9 a.m. on Monday, March 23rd. دوشنبه 23 مارس ساعت 9 صبح. دوستان راجع به فاوندر میدونید که زمانی که فاوندر میشید شما، جنس یک استخر در واقع دایموندی داره. 3% از فروش سالیانه‌شون میاد بین این افراد تقسیم میکنه، کسانی که دایموند هستن و تو استخر دایموند هستن. اما کسانی که تو استخر فاوندر هستن، جنس 2% از فروششون بین اونها تقسیم میکنه. بنابراین عدد فوق العاده ایه. اما شما چه جوری اون شرط اصلی فاوندری این که یک فاوندر باشید که با پک فاوندری حتما اتفاق باید بیفته و الان این موقعیت رو فراهم کرده جنس. و نکته دیگه که بتونید این کارو بکنید، باید 5 نفر دایرکت مستقیم در واقع اکتیو داشته باشید که اینها روی اتوشیپ هستن. این 2 تا شرط رو داره و اون موقع است که شما یک شرایط واقعا استثنایی به دست میارید توی شرکتی که بیلیون دلاری هست و فروش 2%ش توی 2% فروش اون شرکت تو جهان مهمه. انگار که سهام اون شرکت رو شما صاحب شدید با در واقع هیچ چیز، چون شما فقط صرفا یه خرید ازش کردید و از این موقعیت استفاده کردید. بنابراین بحث فاوندری بسیار بسیار مهم هست، نه برای همین الانی که در واقع داریم راجعش صحبت می‌کنیم، برای 2 سال دیگه، 3 سال دیگه، 1 سال دیگه، شاید حتی زودتر، بستگی به تلاش خودتون داره. Of April, the world will have dollar starter kit and ambassador founders packages as well as the upgrades. Guys, now's our moment. It's time to go out there, create waves, create noise, create momentum. الان وقتشه که بریم بیرون و انرژی در واقع انرژی بدیم به همه، مومنتوم ایجاد بکنیم، داد و بیداد بکنیم، سر و صدا بکنیم. It was our hottest promo over the past 12 months. راجع به جنس پروموشن الیت که تو 2 ماه اول سال بود صحبت می‌کنه. خیلی عالی بود. تبریک میگه به افرادی که جایزه برنده شدن. ما عاشق این هستیم که ببینیم افراد میان و پروموشن رو برنده میشن، رنک میگیرن. در مورد اتفاقاتی که تو این چند وقته افتاده میگه، خاطرات رو مرور داره میکنه. As a global family, we're resilient in the face of adversity. We look forward to creating many more of these experiences. But fun pictures from our Emerald experience in Maui, Hawaii. تجربه امرالد، سفر امرالد توی هاوایی رو داره نشون میده. That picture in front of the Grand Wailea. I think we've got a contract to the year of like 2024 at the Grand Wailea. So if you haven't gone Emerald yet, make sure you set your goals high, dream big, and we look forward to welcoming you to Maui, Hawaii for next year's Emerald experience. On the way home from Maui, توی هوایی سال دیگه امرالد رو خواهیم داشت، سفر امرالد خواهیم داشت، همتون رو دعوت می‌کنیم. Dolby Theater where the Oscars are held. I watched the Oscars like 3-4 weeks later, and it's kind of humbling, and it's very special to share the same stage with some pretty amazing artists and professionals in their own respective space. But some fun pictures, and when I look at these pictures, wow, am I humbled, am I grateful, am I honored for the quality of the leadership we have. وقتی که این عکس‌ها نگاه می‌کنم افتخار می‌کنم به کیفیت لیدرهامون، به چیزی که تو جنس ایجاد شده. هر کدوم از این دایموندها شاید یکی از آفلاین‌های شما باشن. اونا قراره با من مستقیم صحبت بکنن راجع به شما. ما همه با هم دیگه کمک خواهیم کرد تا مشتری بیشتری بگیریم، ورودی بیشتری بگیریم. زمانی که با هم دیگه بیشتر از قبل باشیم. الان بعد اتحاد رو روی میز بذاریم به عنوان یک خانواده. لید لس آنجلس هستیم. توی مسکو، لید مسکو، شهری که همیشه می‌خواستم برم اونجا. حتما سال دیگه اونجا خواهم رفت. توی گرجستان، مراسم لید توی گرجستان که فکر می‌کنم بچه‌های هلو هاپ هم اونجا بودن. همون هفته هزاران نفر رو توی پرو داشتیم، توی لید پرو. به همه لیدرها خسته نباشید میگم و تشکر میکنم. توی اسلواکیا هم لید داشتیم. یکم شیرینه، یکم تلخ وقتی نگاه میکنیم به این عکس‌ها. خیلی دوست دارم اینکه توی این جشن‌ها دورم جمع می‌شدیم و همدیگه رو بغل می‌کردیم فلان. وقتی نگاه می‌کنم که الان نمیتونیم یه مقداری
and makes me just want to push harder, to live on purpose, to live with passion, to get that 1% وقتی شما رو میبینم توی better every جلسات single day, not منو just هول as میده به a سمت leader, but اینکه as a human, as a person. بازم قوی And تر I believe باشیم، that's the power of هدفهای network بزرگتری رو marketing. بزنیم. Really excited about our global Jeunesse Kids initiative for 2020. If you haven't heard, it's the largest initiative hands down that we've توی ever done 2020 in the جنس history of کیدز داره Jeunesse کار Kids. خیلی خیلی We استثنایی are انجام میده. partnering with the We Charity for با their وی چریتی very با هم شریک first شدیم. We College School of Entrepreneurship. وی کالج، And it's an مدارس وی کالج رو exclusive داریم product, توی a کنیا project in میزنیم Jeunesse که Kids. It's $1 million project. یک And پروژه the میلیون دلاری plan است که was اونجا to be there in June. بچه We're ها رو still آموزش trying to میدیم get تا there in June چجوری and day کارآفرین by بشن day to the ribbon و cutting. کسانی که But اونجا it's a تدریس fully خواهند funded کرد دایموندای project جنس by هستند. Jeunesse Kids, by all of you, your contributions. I want to thank my Jeunesse Kids champions out there, از our biggest contributors, قهرمانای جنس service کیدز driven تشکر leadership that we میکنم. finance. قهرمانای جنس کیدز یا So چمپیون really ها کسانی excited. هستند We که are بیشتر very از own همه Jeunesse Kids کمک میکنن به College of جنس کیدز تو هر برنامه‌ای Entrepreneurship. که جنس Our برگزار diamond میکنه، leaders خصوصا are برنامه‌ای actually که تو have the میلان بود. opportunity to teach کسانی classes که to عدد the بالا team, میدن اونا چمپیون to هستن، میان empower روی these استیج. children از to اونم become تشکر کرد که entrepreneurs, to become business professionals in such a rural, remote, در impoverished country جریان like این Kenya. برنامه Really جنس کیدز قرار excited. داره Check out کودکانی که توی کنیا هستن رو آموزش بدن تا gift.org. کارآفرینان Learn حرفه‌ای more بشن. about our 2020 global initiative. Want to این make sure برنامه I 2020 mentioned ما I هست. feel like this was so long ago, but you know, our hearts and prayers are still with the people in Australia. هنوز دل و قلبمون و دعامون با افرادی که تو استرالیا هستن و این آتش سوزی اتفاق افتاد هست. $100,000 از سمت جنس کیدز به اونها هدیه کردیم. It's been an interesting and challenging start to the decade, but یک شروع یه مقدار چاله‌زا و جالب بوده برای دهه جدید ما. And certainly as a Jeunesse family. So I want to do some special shout outs. We've got some new diamonds. Yes. و من میخوام اینجا یه سری تبریک ها بگم کسانی که با همه شرایط دارن پیشرفت میکنن، رنگ میگیرن. دابل دایموند جدید مالزی، استفی چا. She's been with us since the launch in Malaysia. So proud of you. از روزی که توی مالزی لانچ کردیم جنس رو با ما بوده. دو تا بچه رو داره بزرگ میکنه و من شاهد رشد و پیشرفتش بودم از نقطه صفر، از ورودش. میدونم چقدر افراد رو به شکل آنلاین داره میسازه، چه توی فیسبوک چه توی هنگ اوت. توی جنس جالبه که نصف بیشتر دایموند ها اصلا تجربه نتورک مارکتینگ نداشتن و این نشون میده چقدر ما شرکت قوی هستیم. دایموند جدید جنس، ایشون دایرکت آقای کلوین بسرا هستن توی نیویورک. بارها دیدمت توی اورلندو، داره به ایشون میگه توی خود جنس. دایموند دیگه از مصر هست که اون هم دایرکت توی تیم در واقع مصر که تو مجموعه آقای دینین هستن هست ایشون هم، و ایشون هم توی مالزی دایموند مالزی هستن و ایشون هم مهدی عیاری دایرکت آقای دینین هستن که ایشون هم دایموند شدن. Get more people going executive, get more people using the product, consuming the product, more customers in your business. هر چقدر که میتونید کمک کنید افراد بیشتر رنک بگیرن، اگزیکیتیو بشن، وارد ورودی بگیرن، محصول استفاده کنن، پروموشن ها استفاده بکنن. Achieving these promotions and Jeunesse travel, recognize your team members. بچه‌های تیمتون رو تشویق کنید بابت جید شدنشون، بابت اگزیکیتیو شدنشون بهشون تبریک بگید. ریکگنایز کردن یعنی تبریک گفتن، بنر درست کردن، کاری که توی بلو هوک داره انجام میشه مدت هاست. الان سخته که راجع به این مقداری فکر کنیم، ولی ما همه تلاشمون رو خواهیم کرد که ویژن 2020 برنامه‌های اکسپو همه سر جاش بمونه، خصوصا اکسپو ونیز. الان وقت خوبه برای اینکه با همدیگه بشیم و سعی کنیم همدیگه رو بکشیم بالا، ولی بدونید که ما پشتتون هستیم. ما اینجا مثل کوه هستیم. همه ما به اندازه کافی تغییر کردیم اینجا که بتونیم شما رو بیشتر از قبل حمایت کنیم با شرایط جدید. چیزی که امروز بتونه کمک کنه به دنیا نتورک مارکتینگ هست. For each and every one of you sharing our product, sharing our mission to create positive impact in this world, to allow people
to not just maximize. از شما میخوام که تک تکتون محصولات جنس رو، موقعیت جنس رو، حرف جنس رو، مأموریت جنس رو، رسالت جنس رو پخش کنید. It's again a sensitive time around the world. شرط حساسی تو دنیا. سخت‌تر از قبل کار می‌کنیم، بیشتر از هر زمان دیگه‌ای. حواسمون به همین چیز هست. پروموشن گذاشتیم. بحث فاوندرها رو دوباره گذاشتیم. از همه اینا مونو محروم استفاده بکنید. از پکیج‌های پروموشنی استفاده بکنید. ما اینجا مطمئن هستیم که شما از اون پکیج‌ها بتونید استفاده کنید. قیمت‌ها رو جوری می‌ذاریم که بتونید استفاده کنید. ما بیشتر از هر زمان دیگه شما رو آنلاین خواهیم دید. جزئیات بیشتری در مورد جنس لایو و برنامه‌های لایو جنس خواهید داشت. And it's a great time to get knowledge, to get power, to get information, to share with your teams and celebrate. بهترین موقع است که جلسات آنلاین بذارید، اطلاعات بدید، لیدرشپ ترینینگ داشته باشید، ترینینگ های لیدرشپی و رهبری داشته باشید. جنس همیشه شرکتی بوده که برای اصول واقعی نتورک معروف بوده. امیدوارم که تونسته باشیم اینو ثابت کرده باشیم به تک تکتون با کمکی که به WHO کردیم. ما همه به عنوان یک جنس متحد در کنار هم خواهیم موند و کمک خواهیم کرد به مردم، به افراد تا زندگیشون عوض کنن. مفتخر باشید به جنس، افتخار کنید به این سیستم، افتخار کنید به صنعت نتورک مارکتینگ. از همه اینها استفاده کنید در جهت رشد، از محصولات، از پروموشن. از این جلسات استفاده بکنید تا دلایلتون محکم‌تر باشه. ما شما رو دوست داریم. صحبتامو تمام میکنم. این جلسه رو با این صحبت تمام میکنم. resilience یعنی سرسختی. سرسختی معنیش اینه که بتونید از پس مشکلات بر بیایید. مشکلاتی که پیش بینی نمی‌کردید. Sustainability یعنی اینکه شما میتونید بمونید. موندگاری در واقع اجازه بدید این جمله‌اش مقداری overcome the unexpected. Sustainability is about survival. موندگاری معنیش اینه که شما بتونید سروایو کنید، یعنی زنده بمونید، از این شرایط بتونید زنده بیرون بیایید. Goal of resilience اما هدف resilience یعنی سرسختی اینه که is to thrive. بتونید پرواز کنید. Net family, this is our time to thrive. خانواده ما جنس زمانشه که الان پرواز کنیم. This is our moment. I love you guys. Continue to live on purpose, live with passion, live Jeunesse. And that's با عشق و با هیجان و با انرژی بالا باشید. Say one team. و با هم دیگه بگیم که one Jeunesse. Good night from Orlando. شعار همیشگی جنس و از همه خداحافظی میکنه. لایو از اورلندو. امیدوارم که دوستان این جلسه مورد توجه همتون واقع شده باشه. از این به بعد ما برنامه‌های Execonnect رو به همین شکل ترجمه خواهیم کرد. امیدوارم که جلسات بعد حتی بهتر از این بشیم. تا برنامه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.